به نام خالق هستی، عادتهای اتمی، ادامه فصل اول. تصور کنید پرواز شما از لس آنجلس به نیویورک است. اگر خلبان از فرودگاه لس آنجلس هواپیما را تنها 3.5 درجه به سمت جنوب تنظیم کند، به جای نیویورک در واشنگتن دی سی، کالیفرنیا فرود خواهد آمد. چنین تغییر کوچکی در هنگام بلند شدن هواپیما تقریباً غیر محسوس است. دماغه یک هواپیما تنها چند سانتی متر جابجا می شود، اما هنگامی که این کار در سراسر ایالات متحده انجام شود، شما صدها کیلومتر از مقصد فاصله پیدا می کنید. به طور مشابه یک تغییر جزئی در عادتهای روزانه شما می تواند زندگی شما را به یک مقصد بسیار متفاوت هدایت کند. انتخابی که 1% بهتر یا 1% بدتر است در لحظه می تواند بی اهمیت باشد، اما در گذر زمان که عمر شما را تشکیل می دهد، این انتخاب ها تفاوت بین کسی که شما هستید و کسی که می توانید باشید است. موفقیت محصول عادتهای روزانه است، نه تحولات یک دفعه‌ای در زندگی. مهم نیست که در حال حاضر چقدر موفق یا ناموفق هستید. مهم این است که آیا عادتهایتان شما را در مسیر موفقیت قرار می دهند یا نه. تمرکز شما باید بر روی مسیر فعلیتان باشد و نه نتایج فعلیتان. اگر شما 1 میلیونر هستید اما بیشتر از درآمد ماهیانه تان خرج می کنید، در این صورت در مسیر بدی قرار دارید. اگر عادتهای خرج کردن خودتان را تغییر ندهید، به پایان خوبی نمی رسید. از طرف دیگر، اگر شما ورشکسته هستید اما در هر ماه کمی صرفه جویی کنید، پس در مسیر رسیدن به آزادی مالی هستید. حتی اگر سرعت شما کمتر از چیزی باشد که دوست دارید، نتایج شما متناسب با عادتهای شما هستند. ارزش خالص دارایی شما متناسب با عادتهای مالی شماست. وزن شما متناسب با عادتهای غذایی شماست. دانش شما متناسب با عادتهای مطالعه‌ای شماست. شما در نهایت چیزی را دریافت می کنید که تکرار می کنید. اگر می خواهید پیش بینی کنید که در زندگی به کجا می رسید، تنها کاری که باید انجام دهید دنبال کردن منحنی دستاوردها یا شکست‌های کوچک است و اینکه ببینید انتخاب‌های روزانه شما 10 یا 20 سال دیگر شما را به کجا می‌رسانند. آیا هزینه‌های شما کمتر از درآمد ماهیانه تان است؟ آیا هر هفته به باشگاه ورزشی می‌روید؟ آیا هر روز کتاب می‌خوانید و چیزهای جدیدی یاد می‌گیرید؟ تلاش‌های کوچک این چنینی هستند که آینده شما را تعریف می‌کنند. زمان فاصله بین موفقیت و شکست را افزایش می‌دهد. عادت‌های خوب زمان را متحد شما و عادت‌های بد زمان را به دشمن شما تبدیل می‌کنند. عادت‌ها یک شمشیر دولبه هستند. عادت‌های بد می‌توانند شما را به راحتی از بین ببرند و عادت‌های خوب می‌توانند شما را نیز بالا بکشند. به همین دلیل درک جزئیات از اهمیت بسیار بالایی برخوردار است. شما باید بدانید که عادت‌ها چگونه کار می‌کنند و چگونه آنها را به دلخواه خود طراحی کنید تا بتوانید از لبه خطرناک آن دوری کنید. اثر مرکب در جهت مثبت. اثر مرکب بهره‌وری این که امروز نسبت به دیروز کمی بهره‌ورتری بیشتری داشته باشید شاهکار به نظر نمی رسد، اما با گذر زمان به نتایج بزرگی منتهی می شود.
اثر خودکارسازی انجام یک کار یا تسلط بر مهارت جدیدی میتواند حتی بیشتر هم باشد. هرقدر وظایف بیشتری را بدون فکر کردن و به صورت خودکار انجام دهید، مغزتان بیشتر آزاد است تا در سایر زمینه‌ها تمرکز کند. اثر مرکب: دانش یادگیری یک ایده جدید شما را نابغه نخواهد کرد، اما تعهد به یادگیری و مطالعه روزانه میتواند زندگی شما را متحول کند. علاوه بر این، هر کتابی که میخوانید نه تنها مطلب جدیدی را به شما میآموزد، بلکه راه‌های مختلفی را برای فکر کردن درباره ایده‌های قدیمی برایتان ایجاد می‌کند. همانطور که وارون بافت میگوید، دانش مانند بهره مرکب بیشتر می‌شود. اثر مرکب روابط: مردم بازتاب رفتارتان را به شما نشان می‌دهند. هرچه بیشتر به دیگران کمک کنید، دیگران نیز بیشتر به شما کمک می‌کنند. اگر در هر تعاملی کمی با ملاحظه تر باشید، می‌توانید در طول زمان یک شبکه گسترده و قوی ارتباطات را ایجاد کنید. اثر مرکب در جهت منفی: اثر مرکب استرس، درماندگی در یک ترافیک سنگین، مسئولیت‌های سنگین فرزند پروری، نگرانی در مورد برآوردن کردن نیازها، فشار خون بالا و این علل رایج استرس به خودی خود قابل کنترل هستند، اما زمانی که سالها آنها را ادامه دهید، استرس های کوچک به مشکلات سلامتی جدی تبدیل می شوند. اثر مرکب: افکار منفی. هرچه بیشتر خودتان را بی ارزش، احمق یا زشت بدانید، خودتان را بیشتر شرطی می کنید تا زندگی را اینگونه تفسیر کنید. شما در یک حلقه تفکر گیر می افتید. این موضوع در مورد اینکه شما در مورد دیگران چگونه فکر می کنید هم صدق می کند. هنگامی که عادت کنید تا مردم را عصبانی، بی انصاف یا خودخواه ببینید، در نتیجه همیشه این گونه افراد را در همه جا خواهید دید. اثر مرکب خشونت، شورش، اعتراض و جنبش‌های جمعی به ندرت نتیجه یک رویداد واحد هستند، بلکه یک سری از ستیزجویی‌های کوچک و وخیم‌سازی‌های روزانه به آرامی بیشتر می‌شوند تا زمانی که در نهایت به چنین اعمالی منجر شوند. پیشرفت واقعاً چگونه است؟ تصور کنید که یک تکه یخ روی میز جلوی شما قرار دارد. اتاق سرد است و می توانید نفس کشیدن خودتان را ببینید. در حال حاضر دمای اتاق منفی 5 درجه است. دمای اتاق به شکل بسیار آرامی بیشتر می شود. منفی 5 درجه، 4 درجه، 3 درجه، تکه یخ همچنان روی میز جلوی شما قرار دارد. منفی 2 درجه، 1 درجه، 0، هنوز هیچ اتفاقی نمی افتد. سپس در دمای 1 درجه یخ شروع به ذوب شدن می کند. یک تغییر 1 درجه‌ای که به نظر هیچ تفاوتی با درجه حرارت قبل آن ندارد، باعث تغییر بزرگی شده است. لحظات باشکوه اغلب در نتیجه بسیاری از اقدامات قبلی هستند که باعث ایجاد پتانسیل مورد نیاز برای ایجاد یک تغییر بزرگ می شود. اگر تا اینجا با من همراه بودی، لطفاً منو لایک کن. اگر که این کانال رو سابسکرایب نداری، سابسکرایب کن و این کانال رو با دوستان خودت به اشتراک بذار. این الگو در همه جا خودش را نشان می دهد. 80% دوره سرطان به صورت پنهانی است و سپس در عرض چند ماه کل بدن را فرا می گیرد. در 5 سال اول به سختی می توان درخت‌های بامبو را دید، زیرا قبل از اینکه سر از خاک بیرون بیاورند، سیستم‌های ریشه گسترده زیرزمینی را به وجود می آورند. در مراحل اولیه و میانه‌ای هر تلاشی اغلب یک دره ناامیدی وجود دارد.
شما انتظار دارید که به صورت خطی پیشرفت داشته باشید و ناامید کننده است که تغییرات در روزها، هفته‌ها و حتی ماه‌های اول چقدر بی تأثیر به نظر می رسند. احساس می کنید به جایی نمی رسید، اما این اصل را به یاد داشته باشید: قدرتمندترین نتایج زود به دست نمی آیند. این یکی از دلایل اصلی است که چرا ایجاد عادتهای پایدار اینقدر سخت است. مردم چند تغییر کوچک به وجود می آورند، نمی توانند یک نتیجه ملموس را ببینند و تصمیم می گیرند که آن را متوقف کنند. با خودشان فکر می کنند من 1 ماه از هر روز ورزش می کنم، پس چرا هیچ تغییری را در بدنم مشاهده نمی کنم؟ وقتی چنین افکاری بر شما غالب می شوند، آسان است که اجازه دهید عادتهای خوب را کنار بگذارید. اما برای ایجاد یک تفاوت معنادار و دستیابی به یک نتیجه بزرگ، عادتها باید به اندازه کافی ادامه دار باشند تا بتوانید از این فلات عبور کنید. همانطور که من آن را فلات پتانسیل نهفته می نامم. فلات به معنی زمین مسطح است. در اینجا یعنی بخشی از فرایند که هیچ پیشرفت و تغییری را مشاهده نمی کنید. اگر متوجه شوید که ایجاد یک عادت خوب یا از بین بردن یک عادت بد برایتان دشوار است، این به این معنی نیست که شما توانایی خودتان برای پیشرفت را از دست داده اید. دلیل آن اغلب این است که شما هنوز از فلات پتانسیل نهفته عبور نکرده اید. گله کردن در مورد عدم دستیابی به موفقیت با وجود سخت تلاش کردن مانند گله کردن در مورد یک تکه یخ است که چرا در دمای منفی 5 درجه تا 0 درجه ذوب نمی شود. تلاش های شما هدر نرفته است. تلاش های شما ذخیره می شوند. هنگامی که شما در نهایت با موفقیت از فلات پتانسیل نهفته عبور کردید، مردم آن را موفقیت یک شبه می دانند. دنیای بیرونی به جای اینکه کل فرایند را ببینند، تنها مهمترین بخش توجه می کنند. اما شما می دانید که در نتیجه کارهایی است که مدتها قبل انجام داده اید، گرچه در آن زمان به نظر پیشرفتی نمی رسید. به طور مثال 2 صفحه زمین می توانند میلیون ها سال با یکدیگر برخورد داشته باشند و در تمام این مدت به آهستگی فشاری را به وجود بیاورند. سپس یک روز آنها به یکدیگر با هم برخورد می کنند، به همان ترتیبی که برای سالیان دراز این اتفاق افتاده است، اما این بار فشار بیش از حد بزرگ است. یک زلزله اتفاق می افتد. بنابراین ایجاد یک تغییر شاید سالها طول بکشد. رسیدن به مقام استادی در یک کار به صبر نیاز دارد. سن آنتونیو اسپرز، یکی از موفق‌ترین تیم‌های تاریخ لیگ حرفه‌ای بسکتبال آمریکا، نقل قولی از یاکوب ریس را در اتاق رختکن خودشان آویزان کردند. او میگوید وقتی به نظر میرسد هیچ چیز به نفع من نیست، میروم و به یک سنگ تراش نگاه میکنم که به سنگش چکش میزند. شاید 100 بار به آن ضربه بزند بدون آنکه یک شکاف در آن ایجاد شود. با این حال با 101مین ضربه آن سنگ 2 نیم می شود و من می دانم که این نه به خاطر آخرین ضربه چکش، بلکه به خاطر تمام ضربات پیش از آن بوده است. در اینجا عکس فلات پتانسیل نهفته رو در قسمت کامنت ها لینکش رو براتون میذارم و اونجا میتونین نگاه کنید. شکل شماره 2. ما اغلب انتظار داریم که پیشرفتمان خطی باشد.
حداقل ما امیدواریم که به سرعت پیشرفت کنیم، اما در واقع نتایج تلاش‌های ما اغلب سریع اتفاق نمی‌افتند. ماه‌ها و حتی سالها طول می‌کشد تا ارزش واقعی کارهای قبلی را که انجام داده‌ایم درک کنیم. این می‌تواند ما را به دره ناامیدی برساند که در آن مردم پس از اینکه با هفته‌ها یا ماه‌ها سخت کار کردن به هیچ نتیجه‌ای نمی‌رسند دلسرد می‌شوند. با این حال این تلاش هدر نرفته است. تلاش‌های شما ذخیره شده است. تنها با گذشت زمان زیادی متوجه ارزش کامل تلاش‌های قبلی می‌شویم. همه چیزهای بزرگ از شروع‌های کوچک می‌آیند. بذر هر عادتی یک تصمیم واحد کوچک است، اما زمانی که این تصمیم تکرار می شود عادت رشد می کند و قوی تر می شود. ریشه ها خودشان را تقویت می کنند و شاخه ها رشد می کنند. از بین بردن یک عادت بد مانند ریشه کن کردن یک درخت بلوط قدرتمند در درون ما است. ایجاد یک عادت خوب مانند کاشتن یک گل لطیف در هر روز است. اما چه چیزی تعیین می کند که آیا ما عادتی را به اندازه کافی ادامه می دهیم؟ از فلات پتانسیل نهفته جان سالم به در ببریم و با موفقیت به سمت دیگر می رسیم. چه چیزی باعث می شود برخی افراد عادتهای ناخواسته ای را در خودشان به وجود بیاورند و باعث می شود افراد دیگری بتوانند از اثر مرکب عادتهای خوب لذت ببرند؟ کمتر بر روی اهداف تمرکز کنید و بیشتر روی سیستم تمرکز کنید. میگویند بهترین راه برای رسیدن به آنچه که در زندگی می‌خواهیم تعیین اهداف خاص و عملی است. اهدافی مانند تناسب اندام پیدا کردن، ایجاد یک کسب و کار موفقیت آمیز، آرامش بیشتر و نگرانی کمتر، صرف زمان بیشتری با دوستان و خانواده. من هم برای سالهای زیادی این رویکرد را درباره عادتهایم داشتم. عادتهایم اهدافی بودند که باید به آنها می رسیدم. من برای نمره هایی که در مدرسه می خواستم، برای وزنه هایی که می خواستم در باشگاه بلند کنم و سودی که در تجارتم می خواستم به دست بیاورم هدف گذاری می کردم. در چند مورد موفق شدم، اما در بسیاری از آنها شکست خوردم. تفاوت بین سیستم ها و اهداف چیست؟ این تمایزی است که من برای اولین بار از اسکات آدامز، نقاش کارتون کیمیک دلبرت، آموختم. اهداف مربوط به نتایجی هستند که شما در پی رسیدن به آنها هستید. سیستم ها در مورد فرایندهایی هستند که به نتایج منجر می شوند. اگر شما یک مربی هستید، هدف شما ممکن است قهرمانی در مسابقات باشد. سیستم شما روش جذب بازیکن مدیریت مربی های دستیار و تمرین ها است. اگر شما یک کارآفرین هستید، هدف شما ممکن است ایجاد یک کسب و کار پرسود باشد. سیستم شما این است که چگونه ایده های محصولات را آزمایش کنید، کارمندان را استخدام کنید و کمپین های بازاریابی را اجرا کنید. اگر شما یک موسیقیدان هستید، ممکن است هدف شما نواختن قطعه جدیدی باشد. سیستم شما مدت زمانهای تمرین شما، چگونگی انجام تصنیف‌های دشوار و روشتان برای دریافت بازخورد از مدرس شما است. حالا یک سوال جالب: اگر تمرکز را از روی اهداف بردارید و بر روی سیستمتان متمرکز شوید، آیا هنوز هم موفق خواهید شد؟ برای مثال، اگر شما یک مربی بسکتبال هستید و تمرکزتان را از هدفتان برای پیروزی در مسابقات قهرمانی بردارید و تنها روی تمرین روزانه تیمتان تمرکز کنید، آیا هنوز هم نتایج را دریافت می کنید؟
فکر می کنم پاسخ مثبت است. هدف در هر ورزشی کسب بهترین امتیاز است، اما مضحک خواهد بود اگر کل بازی به تابلوی امتیازها نگاه کنید. تنها راه برای برنده شدن این است که هر روز بهتر شوید. بیل والش که 3 بار برنده مسابقات سوپر باول شده است میگوید امتیازها خودشان می آیند. این موضوع در مورد دیگر حوزه‌های زندگی هم صدق می کند. اگر شما به دنبال نتایج بهتر هستید، بر روی سیستم خودتان تمرکز کنید. اما حواستان باشد حرف مرا اشتباهی متوجه نشوید. آیا اهداف کاملا بیفایده هستند؟ البته که نه. اهداف برای تعیین جهت حرکت خوب هستند، اما سیستم ها برای پیشرفت لازم هستند. به بیان دیگر، شما باید اهدافی واضح داشته باشید تا جهت حرکت شما در زندگی مشخص شود، اما در عین حال باید زمان بیشتری را برای طراحی یک سیستم کارآمد برای دستیابی به آن اهداف اختصاص دهید. وقتی که زمان زیادی را صرف فکر کردن در مورد اهداف خودتان کنید و زمان کافی را برای طراحی سیستمتان اختصاص ندهید، با مشکلاتی مواجه می شوید. مشکل شماره 1: برنده ها و بازنده ها اهداف مشابهی دارند. ما روی افرادی که در نهایت برنده می شوند متمرکز هستیم و به اشتباه فرض می کنیم که تنها داشتن اهداف بلند پروازانه باعث موفقیت آنها شده است و تمام افراد دیگری که نادیده می گیریم که همان اهداف را داشتند ولی موفق نشدند. تمام ورزشکاران رقابت‌های المپیک می‌خواهند برنده مدال طلا باشند. تمام داوطلبان شغلی می‌خواهند آن موقعیت شغلی را به دست بیاورند و اگر افراد موفق و ناموفق اهداف مشابهی داشته باشند، پس داشتن هدف به تنهایی نمی‌تواند چیزی باشد که برنده ها را از بازنده ها متمایز می‌کند. این هدف برنده شدن در مسابقات تور دو فرانس نبود که دوچرخه سواران بریتانیایی را به سمت رتبه‌های برتر این ورزش سوق داد. احتمالاً آنها هم مانند تیم‌های حرفه‌ای دیگر تمام سالهای قبل هم می‌خواستند برنده این مسابقات شوند. هدف همیشه وجود داشته است. آنها تنها زمانی موفق شدند که سیستمی از پیشرفت‌های مستمر کوچک را اجرا کردند و این گونه به نتیجه متفاوتی رسیدند. اگه هنوز منو لایک نکردی، برای انرژی بیشتر به من لایک کن و اگر این کانال رو با دوستانت به اشتراک نداری، به اشتراک بذار تا اونها هم بتونن از این کتاب‌های مفید استفاده کنن. مشکل شماره 2: دستیابی به یک هدف تنها یک تغییر موقتی است. تصور کنید اتاقتان کثیف است و هدف شما تمیز کردن آن است. اگر انرژیتان را روی تمیز کردن اتاق متمرکز کنید، شما در حال حاضر یک اتاق مرتب خواهید داشت. اما اگر همان عادتهای نامرتب بودن خودتان را ادامه دهید که در وهله اول به یک اتاق کثیف منتهی شدن، به زودی یک اتاق نامرتب دیگر خواهید داشت و به دنبال انگیزه‌ای برای تمیز کردن آن خواهید بود. در این صورت همان نتیجه قبلی را خواهید داشت، زیرا هرگز سیستم پشت آن را تغییر نداده اید. شما بدون توجه به علت علائم را درمان کردید. دستیابی به هدف زندگی شما را تنها در آن لحظه تغییر می دهد. ما فکر می کنیم که باید نتایج خودمان را تغییر دهیم، اما مشکل ما نتایج نیستند. آنچه که ما واقعاً باید تغییر دهیم سیستم هایی هستند که این نتایج را ایجاد می کنند. هنگامی که مشکلات را در سطح نتایج حل می کنید، شما آنها را تنها به طور موقت حل می کنید
برای پیشرفت همیشگی شما نیاز به حل مشکلات در سطح سیستم دارید. ورودی ها را اصلاح کنید. خروجی ها را خودشان اصلاح می شود. مشکل شماره 3: اهداف شادی شما را محدود می کنند. فرضیه ضمنی در پشت هر هدف این است: هنگامی که من به هدفم برسم خوشحال خواهم شد. مشکل ذهنیت اول اهداف این است که شما پیوسته تا رسیدن به نقطه عطف بعدی خوشحالی را به تعویق می اندازید. من دفعات زیادی در این تله گیر افتادم که حساب آن از دستم در رفته است. برای سالها خوشبختی همیشه چیزی بود که باید در آینده از آن لذت می بردم. به خودم قول دادم زمانی که بدن ورزیده‌ای پیدا کردم و در نیویورک تایمز در مورد کسب و کار من نوشتند، آن زمان می توانم واقعاً آرام باشم. علاوه بر این اهداف، یک تضاد این یا آن را به وجود می آورند. شما یا به هدف خودتان می رسید و موفق می شوید و یا شکست خورده و ناامید می شوید. شما به طور ذهنی خودتان را در نسخه باریکی از خوشحالی محدود می کنید. این اشتباه است. ممکن نیست که مسیر واقعی زندگی شما با سفری که در هنگام شروع در ذهن داشتید مطابقت داشته باشد. منطقی نیست که رضایتتان را محدود به یک سناریو کنید، در حالی که مسیرهای زیادی برای موفقیت وجود دارند. داشتن ذهنیت اول سیستم پادزهری را فراهم می کند. هنگامی که شما به جای محصول نهایی به فرایند تولید محصول علاقه‌مند شوید، مجبور نیستید برای خوشحال بودن صبر کنید. شما می توانید هر زمان که سیستم شما در حال اجراست راضی و خوشحال باشید و یک سیستم می تواند در بسیاری از اشکال مختلف موفق باشد، نه فقط آن شکلی که در آن پیش بینی کرده اید. مشکل شماره 4: اهداف در تقابل با پیشرفت دراز مدت هستند. در نهایت داشتن یک ذهنیت هدفمند می تواند اثر یویو را ایجاد کند. بسیاری از دونده ها ماها سخت کار می کنند، اما به محض رسیدن به خط پایان تمرین را متوقف می کنند. در مسابقه‌ای برای ایجاد انگیزه در آنها وجود ندارد. هنگامی که تمام کار سخت شما بر روی یک هدف خاص متمرکز شده باشد، پس از رسیدن به آن چه چیزی شما را به جلو می‌برد؟ به همین دلیل است که بسیاری از مردم پس از رسیدن به هدفشان به عادتهای قدیمی خودشان باز می‌گردند. هدف از هدف گذاری این است که برنده شوید، اما هدف از ساخت سیستم ها ادامه بازی است. سیستم در مورد تحقق یک هدف واحد نیست، بلکه سیستم در مورد پیشرفت و رشد مداوم است. سیستمی از عادتهای اتمی. اگر در تغییر عادتهایتان مشکل دارید، مشکل نه از شما بلکه از سیستم شماست. عادتهای بد دوباره و دوباره خود را تکرار می کنند، نه به این خاطر که شما نمی خواهید آنها را تغییر دهید، اما به این دلیل که سیستم اشتباهی برای تغییر دارید. شما به اندازه سطح اهدافتان بالا نمی روید. شما به اندازه سطح سیستمتان بالا می آیید. تمرکز روی سیستم کلی و نه یک هدف واحد مشخصه اصلی این کتاب است. این نیز یکی از معانی عمیق پشت کلمه اتمی است. عادتهای اتمی عادتهای کوچکی هستند که بخشی از یک سیستم بزرگتر را تشکیل می دهند. همانطور که اتم‌ها بلوک‌های مولکولی هستند، عادتهای اتمی بلوک‌های ساختن نتایج قابل توجه هستند. عادت‌ها مانند اتم‌های زندگی ما هستند.
هر کدام از آنها یک واحد اساسی است که به پیشرفت کلی شما کمک می کند. در ابتدا این عادتها و روالهای کوچک به نظر بی اهمیت می رسند، اما خیلی زود روی هم قرار می گیرند و پیروزی های بزرگتری را به وجود می آورد. این معانی عبارات عادتهای اتمی است. یک تمرین یا روال منظم که نه تنها کوچک و انجام آن آسان است، بلکه منبع قدرت باور نکردنی هستند. یک جزء از سیستم رشد مرکب. خلاصه فصل: عادتها بر اساس اثر مرکب عمل می کنند. هر روز 1% بهتر شدن در طولانی مدت نتایج شگفت انگیزی را به وجود می آورد. عادتهای یک شمشیر دولبه هستند. آنها می توانند برای شما یا علیه شما باشند و به همین دلیل شناخت جزئیات اهمیت زیادی دارد. به نظر می رسد تا زمانی که از آستانه بحران عبور نکنند، تغییرات کوچک تفاوت خاصی ایجاد نمی کنند. نتایج بزرگ زود به دست نمی آید. شما باید صبر داشته باشید. یک عادت اتمی یک عادت کوچک است که بخشی از یک سیستم بزرگتر را تشکیل می دهد. همانطور که اتم ها بلوک های مولکولی هستند. عادت های اتمی بلوک های ایجاد نتایج قابل توجه هستند. اگر به دنبال نتایج بهتر هستید، فقط هدف گذاری نکنید، بلکه تمرکزتان را روی ساختن یک سیستم کارآمد بگذارید. شما به اندازه سطح اهدافتان بالا نمی روید. شما به اندازه سطح سیستمتان بالا می روید. در فصل بعد، فصل دوم، خواهیم خواند عادتها چگونه هویت شما را تشکیل می دهند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.